این چیزا چرا هنوز اینجاست ها؟ چی؟ تو خیلی هم خوب میدونی من چی میگم حمزه. این وسایل چرا هنوز از اینجا نرفتن؟ این چیزا من حتی نمیدونم خودم چرا الان اینجا. مامان بزرگ تو رو صدا میزنه. تو برو، من میام. تو از چه خاکی درست شدی حمزه؟ مرد حتی جون زنشو میگیره. به نظر میرسه خودم جونم از دست دادم. راستش من یه جای خونده بودم مرد اگه قدرتشو از دست بده براش مرگ. پس به این معناست که من مردم مامان. به من از این حرفای کتابی نزن. تو با همچین زنی چطور میتونی زیر یه سقف زندگی بکنی؟ حمزه، من دارم ازت چیزی میپرسم. اینطوری با سکوتت میخوای چطور مجازاتش کنی؟ دارم خودم رو مجازات میکنم. این مجازات منه. با این زیر یه سقف زندگی میکنم و هر روز خیانت این جلوی چشمم میاد و میبینم. من خودم این مجازات رو برای خودم انتخاب کردم و تا آخرم پاش میمونم مامان. مردم میگن این همون مردیه که به همچین زنی اعتماد کرده. این همون عشقیه که دیگه فاتحش خونده شده مامان. و همون اعتمادیه که به خدا کرده بود. این زن برام مجازات. این مجازات رو من برای خودم انتخاب کردم و همه جورم پاش وای میستم. पूछो ना हम सताए हुए हैं ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए ये इश्क तुम न करना. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.